بدن خونالود پدر توی بغل دختر 12 سالش افتاده بود و صدای خورخور نفسهای آخرش توی سر دختر مثل پتک میکوبید. قاتل بی احساس با شمشیر خونی درست بالای سرشون ایستاده بود و اون دختر با چشمهای یخ زده و نیمه باز درست جلوی در ورودی از حال رفت. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به سالهایی که هنوز خونی ریخته نشده بود. سال 90، شهر زابل. اما قبل از شروع باید بهتون بگم که پشت این پرونده افراد زیادی هستن که تلاششون رو کردن که بعد از 15 سال هیچ ردی از این پرونده به جا نمونه، رسانه‌ای نشه و به گوش مردم نرسه. و این افراد تمام تلاششون رو کردن که از این پرونده هیچ عکسی بیرون درز پیدا نکنه و فقط یک سایت خبری این پرونده رو پوشش داده. دختری به اسم نجیبه متولد سال 59 بود. دختر یکی از خانواده های متوسط و اصالتاً بوشهری، اما توی اون دوره ساکن شیراز بودن. همیشه مقنعش مرتب بود، لباساش ساده بود و نگاهش روی زمین. از همون دخترایی که توی اون دوره هر کسی که میدید میگفت چه دختر نجیبی و برای پسرشون میپسندیدنش. نجیبه با دخترهای یک خانواده شیرازی دوست شده بود و این دوستی ها به قدری صمیمی شده بود که با هم رفت و آمد داشتن و از طرفی همسایه هم بودن. بعد از این مدت کوتاه رفت آمد بین این دوستهای صمیمی، نجیبه متوجه میشه که دوستهاش 3 برادر دارن که 2 از اونها متأهلن و برادر کوچیک این خانواده هنوز مجرده. بهروز متولد سال 54 بود. پسر زحمتکش و آرومی بود. به کار کردن معتاد بود. از اون پسرایی که نه بلد دروغ بگه نه بلد نقش بازی کنه. بالاخره توی این رفت آمدها بهروز نجیبه رو میبینه و یه دل نه صد دل عاشق دوست صمیمی خواهرهاش میشه و میره سراغ خانواده و میگه نجیبه رو پسندیدم و میخوامش. از اون طرفم خواهرهای بهروز میرن سراغ نجیبه و بهش میگن بیا با برادر ما ازدواج کن. خانواده هر دوشون با این ازدواج مخالف بودن، مخصوصا خانواده نجیبه، چون اونها از اول دنبال دامادی میگشتن که یا شغل فوق‌العاده خوبی داشته باشه یا حقوق و درآمد بالایی. اما متاسفانه بهروز اینطوری نبود. کار میکرد اما درآمد چشمگیری نداشت. زحمتکش بود اما توی اون دوره زمانی دستش خالی بود و روی حمایت خانواده هم حساب باز نکرده بود و صرفاً روی حساب جیب خودش داشت میرفت جلو. خانواده بهروز هم که در جریان بودن، نجیبه اصالتاً بوشهریه، ترجیح میدادن توی خودشون ازدواج کنن و با کسی که باهاشون تفاوت فرهنگی داره وصلت نکنن. یه روز بهروز تمام لباسهاش رو جمع میکنه، میریزه توی یک پلاستیک مشکی و میره جلوی در خونه خانواده نجیبه و بهشون میگه من 0-0م، هیچ خانواده‌ای ندارم، تک و تنها اومدم جلو و قصد دارم بهترین زندگی رو برای دخترتون درست کنم. حتی حاضرم توی محضر بنویسم و امضا کنم که دخترتون رو خوشبخت میکنم و براش هیچ چیزی کم نمیذارم، نه از خونه و ماشین نه از آرامش و رفاه. خانواده نجیبه وقتی جنم این پسر رو میبینن بهش میگن ایرادی نداره، تو خانواده نداری، ما خانوادت میشیم و اجازه میدن این دختر و پسر با هم عقد کنن. زندگیشون اولش بد نبود، پر از سادگی و صمیمیت بود. بهروز با تمام وجودش تلاش میکرد برای یه لقمه نون حلال. نجیبه هم اولش خوب بود و داشت تلاش میکرد روابطش رو با خانواده بهروز هر روز بهتر و بهتر کنه و موفق هم شده بود تا بتونه رنگ و بوی این روابط رو بهتر کنه و مشکلاتشون تا حدی فراموش شده بود. بهروز عاشق نجیبه بود، نه از اون عشقهایی که فقط در کلام باشه.
در عمل این رو به خوبی نشون میداد. هر وقت خانومش دلگیر بود، ناراحت بود یا بحثی با هم کرده بودن، فوراً براش گل میخرید یا یه طلای جدید یا گاهی اوقات یه قوطی شیرینی. هر کاری میکرد تا دل نجیبه رو به دست بیاره، چون در واقع نجیبه براش فقط یک همسر نبود، بلکه اون خدای روی زمینش بود. وقتی مریض میشد یا حال ندار بود، بهروز کل کار و کاسبیش رو تعطیل میکرد، میمون توی خونه و از همسرش پرستاری میکرد، براش سوپ درست میکرد تا دوباره نجیبه سر پاشه و مدام توی سرش میزدن و بهش میگفتن مرد آخه تو چقدر زنزلیلی. خانواده بهروز اوایل نگاهشون نسبت به نجیبه از بالا به پایین بود و تا حدی میشه گفت حق داشتن، چون دلشون میخواست و باور داشتن که بهروز میتونسته زن بهتر و لایقتری نسبت به نجیبه بگیره. واقعیت این بود که نجیبه هیچ وقت با خانواده شوهرش صمیمی نشد و هیچ وقت باهاشون با صداقت تا نکرد. اونها نگاهش میکردن اما ته قلبشون خیلی جدی نمیگرفتنش و قبولش نداشتن، چون بارها باعث شده بود که بهروز رو ازشون دور کنه، اون هم بدون دلیل. اما بهروز هیچ وقت اجازه نداد که کوچکترین فاصله‌ای بین نجیبه و خودش بیفته و این اختلاف‌هایی که نجیبه با خانوادش داشت بخواد خللی در رابطه‌شون ایجاد کنه. بحث پیش می اومد اما بهروز همیشه پشت نجیبه در می اومد و جلوی خانوادش می ایستاد و باهاشون می جنگید، چون در واقع توی نجیبه چیزی دیده بود که خانوادش اون رو ندیده بودن و این جنگیدن ها یه روز به جایی میرسه که بهروز توی یک بحث خانوادگی قندونی که روی اوپن بوده رو بر میداره و به سمت خواهر و مادرش پرت میکنه و بهشون میگه حق ندارید به زن من توهین کنید. سالها گذشت و زندگیشون آروم بود. 3 دختر داشتن و هر 3 برای بهروز مثل تیکه های قلبش بودن. وقتی از سر کار برمیگشت با خستگی اما با لبخند بغلشون میکرد. کوچیکه رو کول میکرد، وسطی رو میشوند روی پاش، بزرگه رو صدا میکرد تا بیاد و براش چایی بریزه و بعد هم ازش میخواست براش از روزش تعریف کنه که توی مدرسه چی گذشته. بهروز دیگه برای خودش کسی شده بود، تاجر بود، یک مرد کاربلد توی خرید و فروش پوشاک. از بندر و جنوب کشور جنس می آورد. بارای درست و حسابی عمده میفرستاد به مغازه‌دارهای کل کشور. این یعنی دائم توی سفر بود، گاهی 1 هفته، گاهی 10 روز، گاهی هم بیشتر. مجبور بود کارهای سنگین کنه تا دخل و خرجش با هم بخونه، اما هیچ وقت شکایت نمی کرد یا غر نمی زد، چون می دونست ارزشش رو داره. اما اون چیزی که بهروز نمی دونست یا شاید نمی خواست باور کنه این بود که فرد دیگه‌ای توی دل نجیبه داشت جا باز می کرد. کسی که زندگیشون رو به طرز عجیبی تغییر داد. با وجود همه محبتی که بهروز نسبت به نجیبه داشت و تلاشش رو میکرد که این زندگی رو گرم و امن نگه داره، هیچ چیزی توی دل نجیبه تکون نمیخورد. در واقع میشه گفت اون اصلا از اول حس و حال یک زن وفادار رو نسبت به شوهرش نداشته و دنبال هیجان میگشته، یا شایدم اونطور که بهروز فکر میکرد نجیبه دل به این زندگی نبسته بود. متاسفانه نجیبه عادت داشت با مردهای غریبه خوشوبش کنه، نه در حد یک سلام علیک ساده، نه، گاهی اوقات انقدر صمیمی میشد و گرم رفتار میکرد که اطرافیانش هم تعجب میکردن. توی مغازه، توی خیابون، حتی گاهی تلفنی با بعضی از مردها رابطه هایی داشت که بوی نزدیکی بیش از حد میداد. با اینکه بهروز گاهی میدید و متوجه میشد، باز هم باعث نمیشد رفتارش با زنش سرد یا تند بشه. بیشتر سکوت میکرد یا خودشو میزد به ندیدن، چون هنوز دوستش داشت. دلش نمیخواست بپذیره که شاید زنش داره بهش خیانت میکنه. 9 سال از زندگی مشترکشون گذشت. یه روز مادر نجیبه میاد سراغ بهروز و بهش میگه من توی سیستان و بلوچستان فامیل های زیادی دارم، نظرتون چیه؟ 1 سالی رو بریم سمت زاهدان زندگی کنیم و بعد از 1 سال دوباره برگردیم. بهروز قبول میکنه، اما نمیدونست که اینجا به جایی
شروع یک کابوس ترسناکه. توی همین جا به جایی یه نفر وارد زندگیشون شد که انگار همه چیزو از ریشه عوض کرد. اسمش شکور کیخواه بود. مردی که اولش به عنوان یک همسایه برای کمک کردن توی اسباب کشی وارد خونه شد، ولی خیلی زود خودش رو جا کرد. زرنگ و خوش زبون و مؤدب بود و حدوداً 23 سالش بود. چیزی توی نگاهش بود که از همون روز اول حس خوبی نمیداد و یک سنگینی پشت نگاهش پنهان شده بود، مثل یک موجودی که فوق‌العاده وحشیه و زخمی و منتظر تا بهت آسیب بزنه. نجیبه از همون اول جور خاصی با شکور صحبت میکرد. انگار به خوبی حرف همدیگر رو میفهمیدن. کم کم حضور شکور توی خونه دائمی شد. میومد، میموند و خیلی وقتا با بچه ها گرم میگرفت و دیگه صرفاً برای کمک کردن نبود. ولی از حرفهاشون و سکوت طولانی بین نگاههاشون کاملاً میشد فهمید که یه حس عجیبی بین این دو نفر در حال شکل گرفتنه. از اونجایی که مدام در حال کار کردن و تامین زن و بچهش بود، کاملا طبیعیه که توی سفر باشه و وقتی میرفت سفر دوست نداشت که خانوادش چیزی کم و کسر داشته باشن، چه مالی، چه عاطفی و چه از نظر امنیتی. برای همین مردی که اولش فقط برای کمک توی اسباب کشی اومده بود، کم کم شد همه کاره خونه. مسئول خرید بود، مسئول بردن و آوردن بچه ها، حتی بردن نجیبه تا پیش خانوادش و همه کارهای خانواده رو اون انجام میداد. بهروز بهش اعتماد کرد، بهش هر هفته پول میداد که مایحتاج خونه رو تامین کنه و حواسش به زن و بچهش باشه تا وقتی خودش نیست زن و بچهش چیزی کم نداشته باشن و لنگ نمونن. شکور در واقع قرار بود یک خدمتکار مورد اعتماد باشه، اما انقدر روزها کنار نجیبه تنها موند، نقش همه چیز توی ذهنش تغییر کرد و نتونست مرز بین مسئولیت و مالکیت رو تشخیص بده و این مرز از بین رفت و اون احساس میکرد الان مالک این خونه و زندگیه. نجیبه هم با اون روحیه خاصی که داشت نه تنها مرزها رو حفظ نکرد، بلکه با نگاهش و طرز برخوردش به این مسیر اشتباه و خطرناک دامن زد. توی تمام این مدت بهروز از همه چیز بیخبر بود. اون طرف کشور داشت بار لباسها رو چک میکرد، بارنامه رو امضا میکرد، توی جاده ها میخوابید، عرق میریخت تا زندگیش سر پا بمونه. غافل از این که خونه‌ای که برای ساختنش جون کنده بود از درون داشت فرو میریخت. دایی نجیبه توی شهر زابل ساکن بود و وقتی بهروز خونه نبود، نجیبه به بهانه سر زدن به داییش به همراه شکور و 3 دخترهاش سوار ماشین می شدن و می رفتن به شهر زابل. باید بهتون بگم از زاهدان تا زابل حدوداً 200 کیلومتر فاصله هست و اینا سوار ماشین می شدن انگار دارن میرن مسافرت و خوشگذرونی. وقتی بهروز نبود کلید همه چیز دست شکور بود، کلید خونه، کلید ماشین و از همه مهمتر کلید قلب نجیبه. شکور رسما احساس میکرد صاحب این زن و این زندگیه. این توهم رو نجیبه ایجاد کرده بود با رفتارش، با جایگاهی که به شکور داده بود، جایگاهی که هیچ مرد غریبه‌ای توی اون خانواده نداشت. نجیبه مقصر بود و این اولین بارش هم نبود. نجیبه قبلا با مردهای دیگه هم ارتباط داشته و از همه بدتر همزمان با شکور و شوهرش با مرد دیگه‌ای توی یک شهر دیگه ارتباط تلفنی داشت. اون مرد یه مرد عادی نبود، بلکه یه مأمور توی آگاهی بود که بعدها هم توی همین ماجرا نقش خودش رو ایفا میکنه. اما اون موقع نجیبه باهاش درد و دل میکرده، مشورت میگرفته، انگار نه انگار که شوهرش داره جون میکنه برای آرامش اون و بچه هاش. توی این وضعیت شکور تبدیل شده بود به یک مرد عاشق، نه یه عشق معمولی، یک جنون وحشتناک و نمیتونست تصور کنه
که نجیبه سهم مرد دیگه‌ای باشه. وقتی میدید بهروز با دست پر از سفر برمیگرده با طلا، گل یا یک لباس خاصی که مخصوص نجیبه خریده، دلش میخواست دق کنه اما سکوت میکرد و در سکوت خشمش رو قورت میداد. شکور یه موبایل برای نجیبه گرفته بود که فقط از طریق اون با هم در ارتباط باشن. این در صورتی بود که قبلا بهروز برای همسر خودش جدیدترین گوشی و بهترین سیم کارت رو خریده بود. روزایی که بهروز نبود، شکور کل وقتش رو توی خونه این زوج میگذروند. میومد، میموند، خریدها رو انجام میداد و گاهی وقتا همونجا شب میخوابید. دخترهای کوچیک خانواده با اون معصومیت کودکانشون چیزی جز یک عمو نمیدیدن که اومده خونشون، اما دختر بزرگ خانواده چیزهای بیشتری میدید و احساس میکرد. نگاههای عجیب، حضورهای بیموقع، سکوتهای سنگین و نوازش‌های بیجا. و چیزی که موضوع رو تلخ‌تر میکنه اینه که وقتی بهروز متوجه میشد این مرد توی خونش حضور داشته و در رفت و آمد بوده، نگران نمیشد، استرس نمی گرفت، چون به این مرد اعتماد کامل داشت، به عشقش هم شک نمی کرد و این مرد رو مثل برادرش می دید. یه بار به شکل کاملا تصادفی بهروز وقتی از سفر برگشته بود خونه، متوجه گوشی پنهان زنش میشه و گوشی رو پیدا میکنه. دعوا بالا میگیره و نجیبه هیچ توضیحی نداشت و فقط میگفت من کاری نکردم. بهروز دست بچه هاش رو میگیره و از خونه میاد بیرون و بهش میگه خودت میدونی و مادرت، من بچه هامو میبرم شیراز و اصلا روحشم خبر نداشته. زنش با شکور در ارتباطه و گوشی رو شکور بهش داده. وقتی از در میاد بیرون که سوار ماشین بشه و نجیبه رو ترک کنه، یهو سر و کله شکور پیدا میشه، میاد جلو و به بهروز میگه چی شده بابا؟ توی همه زندگی ها اختلاف پیش میاد، صبر کن، نرو، الان عصبی هستی. و بهروز رو اون شب از رفتن منصرف میکنه. احتمال زیاد نجیبه اون شب به شکور خبر داده تا بیاد و جلوی بهروز رو بگیره تا بچه ها رو نبره. بهروز اون شب با نجیبه تا صبح صحبت میکنه. بهش میگه ببین نجیبه جان، من تو رو دوستت دارم، اگر اشتباهی کردی، خطایی ازت سر زده، اشکال نداره، من میبخشمت، فراموش میکنم، اما باید قول بدی که به خاطر بچه هامون این طفلای معصوم دیگه تکرارش نکنی. نجیبه به ظاهر قبول میکنه و قول میده که دیگه تکرار نشه، اما بهروز برای اینکه خیالش راحت شه خونشون رو عوض میکنه و 2 کوچه میان بالاتر. توی محرم توی یکی از قهوه خونه های نزدیک خونشون طبق هر سال رسم بوده که اون شب اونجا حلیم بپزن و از اونجایی که بهروز هر سال میرفت اونجا، قرار بود اون سال هم به اون قهوه خونه بره. وقتی ساعت 10 شب بر میگرده خونه و زنگ در رو میزنه، همون لحظه صدای شلیک گلوله‌ای به گوش میرسه که کل محله رو شوکه میکنه. بهروز برمیگرده پشت سرش رو نگاه میکنه، متوجه میشه که یه مرد از توی یک ماشین با اسلحه به سمت سرش نشونه گرفته، اما تیری که شلیک شده بود از کنار سر بهروز رد شده بود و با سرش اصابت نکرده بود. سرش رو پایین آورده بود اما گلوله با در برخورد کرده بود و براده های رنگی که روی در بود روی صورتش پاشیده بود. بهروز بیخیال این جریان نشد و شکایت کرد و متوجه شد که مردی که اون شب قصد داشته بهش حمله کنه شکور بوده. جالبه بدونید که اون شب نجیبه به شکور آمار داده که ساعت 10 شب شوهرم بر میگرده، با یک گلوله به سرش، کارش رو تموم کن. درگیری بین شکور و بهروز به قدری زیاد شده بود که کار به اینجا رسیده بود شیشه ماشین همدیگر رو میشکستن و اینجا دیگه جای موندن نبود. برای همین بهروز به زنش میگه بیا از اینجا به شیراز بریم، اما نجیبه قبول نمیکنه و میگه من شیراز نمیام، بریم زابل. بهروز ازش میخواد که این بار هم بهش قول بده که دیگه خطایی نمیکنه. قرآن رو میاره جلوش میذاره و میگه نجیبه جان، دست بذار رو قرآن که به خاطر این طفل معصوم ها
دیگه اشتباهی نمی کنی. همونجا نجیبه توبه میکنه و اصطلاحاً بهروز آب توبه میریزه سر زنش و به این امید داشته که قرار زندگی آرومی داشته باشن و از زاهدان میرن به زابل. شکور هم بعد از شکایت بهروز با چند تا واسطه، با چرب زبونی، با همون روابطی که داشت ماجرا رو جمع و جور کرد. گفت اشتباه بوده، تفنگ بی هوا شلیک کرده، حادثه بوده و چون به ظاهر آسیب جدی وارد نشده شکایت هم خیلی جدی پیش نرفت. ولی اون تیر یک هشدار جدی بود که هیچ کس اون رو جدی نگرفت. وقتی به زابل نقل مکان کردن رفتن توی خونه قدیمی که قبلا ارث مادر بزرگ بچه ها بوده. خونه های قدیمی سرویس بهداشتی یا حمامشون توی حیاط بود. این بار شکور با یک نقشه دقیق و تمیزتر جلو اومد. یه شب میاد زابل، خودش رو پنهان میکنه توی دستشویی خونه بهروز. منتظر فرصت مناسب بود و درست مثل یک شکارچی پنهان شده بود تا شکارش بهش نزدیک شه و قصد داشت زمانی که بهروز وارد خونه میشه همونجا از پشت سر کار رو یکسره کنه. اما دست روزگار کاری کرد که این نقشه هم به سرانجام نرسه. فقط ببینید که نجیبه چه زبون چرب و نرمی داشته که تونسته کاری کنه یک پسر 23 ساله از عشق این زن به جنون برسه و هر شب با شمشیر پاشه بیاد توی خونه اینا به قصد اینکه مرد این خونه رو به قتل برسونه. دختر بزرگ خانواده هانیه متوجه گوشی دوم مادرش میشه و هرچی به مادرش اصرار میکرده اون گوشی رو به این دختر بده تا بازی کنه گوش نمیداده. وقتی بهروز برمیگرده خونه دختر بزرگش با گله به پدرش میگه مامان بازم گوشی داره و نمیده من بازی کنم. دایی شکور میاد دم در مامانو میبینه. اما بهروز حرفهای این بچه رو باور نمیکنه و نجیبه هم خیلی قشنگ قضیه رو ماسمالی میکنه و میگه این بچه چون شاهد بحث و دعواهامون بوده روی ذهنش تاثیر بد گذاشته و داره دروغ میبافه. به محض اینکه بهروز خونه رو ترک میکرد هانیه یک کتک مفصل از مادرش میخورد و بهش میگفت برای چی چغلی کردی؟ برای چی دهنتو باز کردی؟ 2 ماه گذشت و قرار بود این خانواده برای عید و تعطیلات برن شیراز. اما از اونجایی که بهروز درگیر کار بود نتونسته بود روز اول عید خودش رو برسونه و لحظه سال تحویل کنار زن و بچهش نبود. اما تلاش کرد 1 فروردین خودش رو به اونها برسونه تا تعطیلات رو کنار هم باشن. جالبه بدونید که شکور از شب قبل از سال تحویل توی خونه بهروز و نجیبه بوده و لحظه سال تحویل رو کنار اونها گذرونده بود. و اگر یادتون باشه سال 90 لحظه سال تحویل ساعت 2:50 بود. هانیه دختر بزرگ خانواده وقتی شکور رو دوباره توی خونه میبینه به مادرش میگه این اینجا چی کار میکنه؟ نجیبه هم بهانه میاره که دایی شکور اومده با بابات آشتی کنه. باباتم دیر کرده، دایی شکور منتظر باباته. اما دایی شکور دست خالی نیومده بود، با خودش یک شمشیر بزرگ آورده بود. بهروز هر بار که برمیگشت برای همه سوغاتی میخرید. این بار هم کلی پلاستیک خرید توی دستش بود و برای بچه ها عیدی خریده بود. اون روز صبح با همه صبح ها فرق داشت چون نمیدونست پشت در خونش چه چیزی منتظرشه. وقتی رسید جلوی در خونه چند بار در زد. دختر بزرگ خانواده هانیه رفت تا در رو باز کنه. همه چیز توی کمتر از چند ثانیه اتفاق افتاد. در باز شد. بهروز لبخند زد و حتی وقتی میخواست چند کلمه احوال پرسی کنه با دخترش اتفاق عجیبی افتاد. قبل از اینکه دهنش رو باز کنه تا بخواد چیزی به دخترش بگه از پشت سرش مردی با لباس مشکی بلوچی در حالی که کل صورتش رو با پارچه مشکی پوشونده بود به سمت بهروز اومد و شمشیری که توی دستش بود رو به سمت سر بهروز رها کرد. توی همون لحظه خون همه جا رو گرفت. هانیه توی این شرایط فقط جیغ میکشید و میپرسید چی شده.
توی این لحظه بود که شکور وارد خونه شد و در خونه رو پشت سرش بست. بهروز بعد از اینکه اولین ضربه به بدنش وارد شد کنترل خودش رو از دست داد و افتاد روی دختر خودش جلوی در ورودی. اما متاسفانه ضربه های بعدی پشت سر هم اومد. اون همه خریدی که با عشق کرده بود و پلاستیک هایی که توی دستش بود همش پخش زمین شده بود. هانیه به شدت شوکه شده بود و گریه میکرد، اما از فرصت استفاده میکنه. میدوه سمت آشپزخونه، یکی از کارت های آشپزخونه رو برمیگرده سراغ پدرش، میده به دستش و بهش میگه پاشو بزنش. دست بهروز کنار در بود، اما اون شکور نامرد وقتی این صحنه رو میبینه با شمشیرش محکم میزنه روی دست بهروز و دست بهروز رو قطع میکنه. در تمام طول این مدت هانیه شاهد این صحنه هاست و بهروز با وجود اینکه این همه خون از دست داده تلاش خودش رو میکنه، خودش رو میکشه کنار دیوار تا بتونه تکیه بده. وقتی توی اون شرایط متوجه جیغ و فریاد و گریه های دخترش میشه، به هانیه میگه گریه نکن، برمیگردم. شکور با 98 ضربه شمشیر بدن بهروز رو زخمی کرده بود و بیشتر این ضربه ها به گردن شکور وارد شده بود و این گردن فقط از پوست آویزون بود. بهروز داشت توی بغل دخترش نفسهای آخرش رو میکشید و شنیدن صدای خرخر نفسهای آخر پدر و دیدن سلاخی شدنش باعث شد هانیه اونجا از حال بره. نجیبه در تمام این مدت فقط نگاه میکرد و خونه غرق در خون بود و پاکسازی خونه رو شروع کردن. نجیبه با اون نگاه سردش جوری رفتار میکرد که انگار اصلا اتفاقی نیفتاده. به جای اینکه پاهاش سست شه، گریه کنه، جیغ بزنه یا بچه هاش رو بغل کنه، فوراً رفت سراغ سطل آب و پارچه و شوینده تا خونه را تمیز کنه. شکور هم شروع کرد به کشیدن جسد و بدن هانیه تا این 2 نفر رو توی حمام بذاره. خونه بهروز به در و دیوار خونه هم پاچیده بود و از اونجایی که اونها تلاش داشتن همه جا رو تمیز کنن، در و دیوار رو رنگ زدن. وقتی هانیه به هوش میاد متوجه میشه توی حمامه و پاش با جسم سختی برخورد میکنه که توی یک پلاستیک مشکیه. اول فکر میکنه یه تیکه چوبه، اما بعد متوجه میشه جسد پدرش رو نجیبه و شکور با همدستی همدیگه داخل پلاستیک مشکی پیچیدن. یک پلاستیک رو از قسمت پاها و پلاستیک دوم رو از قسمت سر روی بدنش کشیدن. عید اون سال برای هانیه به هیچ عنوان دیگه بوی عید نمیداد و تنها چیزی که بوش به مشامش میخورد بوی خون پدرش بود که کل فضای خونه رو گرفته بود. وقتی از حمام بیرون میاد وارد سالن میشه متوجه میشه که نجیبه و شکور فرشی که جلوی در ورودی بوده رو دارن توی حیاط میشورن، چون این فرش کاملا قرمز شده بود. همون شب نجیبه دست دخترش رو میگیره و میره زاهدان پیش دوست پسر دیگش، مرد زنداری به اسم عرب نژاد که مأمور کلانتری بوده و ازش مشورت میگیره. اما عرب نژاد هیچ راهنمایی درستی نمیکنه و نجیبه رو دست به سر میکنه تا برای خودش شر نشه. دست از پا درازتر برمیگردن خونه، چون اون شب قرار بود اقوام مادری نجیبه به خونهشون سر بزنن برای دید و بازدید عید. اما شرایط خونه اصلاً مناسب پذیرایی از مهمون نبود و بیشتر شبیه قتلگاه بود. برای همین باز شکور با شمشیر میره روی پشت بوم خونه، پنهان میشه تا اگر کسی وارد خونه شد اونا رو هم بکشه. مغزش کلن از کار افتاده بود. جسد بهروز رو انداختن توی صندوق عقب و سوار ماشین شدن. نجیبه جلو نشست، شکور پشت فرمون و اون دختر 12 ساله رو هم با خودشون همراه کردن. شکور با پدر و برادرش تماس گرفت. پدر شکور یک جانباز شناخته شده بود که برای خیلی ها محترم بود و توی این شرایط هر کس به فکر نجات بچه خودشه. شکور به پدرش گفت بهروز رو کشتم، حالا چی کار کنم؟ پدرش هم بهش میگه از شر جسد خلاص شو،
آتیشش بزن و آدرس کانال آبی رو توی مسیر روستای محمد آباد بهش میده تا راحت‌تر کار رو تموم کنه. شکور رفت از روستای لوتک که بین زاهدان و زابله 20 لیتر بنزین خرید. فضای ماشین به شدت سنگین بود. نجیبه سکوت کرده بود، انگار دارن میرن مسافرت. از اون طرف شکور نفس نفس میزد و وحشیانه رانندگی میکرد. عقب ماشین هم هانیه نشسته بود که فقط گریه میکرد و از ترس دهنش باز نمیشد. رسیدن به اون نقطه خلوت، جایی که حتی چراغ‌های جاده هم از دور نمیتونست اون نقطه رو روشن کنه. یه بیابون ترسناک که خیلی از ماها فقط توی فیلم‌ها دیدیم. شکور و نجیبه پیاده شدن، در صندوق عقب رو باز کردن، بدن بهروز رو مثل یه تیکه گوشت بیرون کشیدن و با خودشون به سمت کانال آب بردن. حتی یک بار جسد از دستشون روی زمین افتاد اما بیخیال نشدن و دوباره سر و ته جسد رو گرفتن و بلند کردن و انداختن توی کانال. 20 لیتر بنزین رو روی بدنش ریختن و فندک زدن و آتیشش زدن و با خیال راحت ایستادن و تماشا کردن. همونجا شکور برگشت به سمت هانیه و بهش گفت خوب نگاه کن، دارم یه سگ و آتیش میزنم. اون دختر کوچیک از دور شاهد همه چیز بود، در حال گریه کردن بود، اما دقیقاً نمیدونست چه بلای بزرگی سرش اومده. قبل از اینکه برگردن خونه، شکور توی مسیر به این دختر میگه حواست باشه، اگر به کسی حرفی بزنی خودتو خواهراتو میکشم. البته اصرار داشت که هانیه رو هم بکشه، اما نجیبه مانعش میشه و بهش میگه نه این کارو نکن، دخترمه، خودم قانعش میکنم، باهاش صحبت میکنم تا به هیچ کس هیچی نگه. اما شکور بر این باور بود که هانیه میتونه لوشون بده. اون لحظه برای این دختر دنیا تموم شده بود، چون ترس و داغ و تهدید و درد رو همه رو با هم تجربه کرده بود و از طرفی برای برگشتن دلیلی نداشت، چون پناهی نداشت و پدری نبود که آغوشش مثل همیشه براش باز باشه. اون دختر اون شب اصلا نخوابید و تمام اون لحظه ها مثل یک فیلم از جلوی چشمش مدام رد می شد. صدای جیغ ها و فریاد خودش، صدای ضربه شمشیر، نگاه بیروح مادرش و بوی شدید خون. صبح روز بعد نجیبه از خواب بیدار شد و یک بازی روانی کثیف راه انداخت. انگار نه انگار که دیشب توی این خونه یک قتل اتفاق افتاده و نجیبه توی اون قتل دست داشته. با خیال راحت بیدار شد، جوری رفتار کرد که انگار بهروز سر کاره یا سفره، برای بچه ها صبحانه درست کرد و هیچ حرف اضافه‌ای نزد. 40 روز گذشت و هیچ کس از بهروز خبری نداشت. یکی از برادرهای بهروز راهی کلانتری شد، خبر گم شدن برادرش رو داد و از اون طرف شکور و نجیبه میدونستن خیلی طول نمیکشه که همه چیز لو بره. پای پلیس به داستان باز شد. برای بررسی خونه بهروز اومدن. روی یکی از دیوارها یک لکه خون پیدا کردن. سراغ شکور هم رفتن و بعد از بررسی ماشین شکور توی صندوق ماشین یک لکه خون پیدا کردن و فرستادن آزمایشگاه. شکور توی توضیحاتش به پلیس گفته بود که چند وقت پیش یک گوسفند خریده برای اینکه قربونی کنه و این لکه خون اون گوسفنده. اما بعد از اینکه نتایج آزمایش رسید مشخص شد که لکه خونی که توی صندوق بود با لکه خونی که روی دیوار بود هر دو متعلق به بهروز بوده. بازجویی از همه انجام شده بود و اون فرشی که شسته بودن رو میذارن خونه همسایه و نجیبه به همسایه میگه ما جان نداریم، امانت پیشتون بمونه. اما یکی از مامورین پلیس در طی تحقیقات متوجه میشه و فرش رو پیدا میکنه و شما هر چقدر با آب بشورید باز کافیه ماده‌ای به نام لومینول بریزن روی فرش یا دیوارها تا رد خونی که بوده و شسته شده رو به خوبی نشون بده. توی تمام بازجویی ها نجیبه همراه دخترش بوده و اجازه نمیداده
لحظه هانیه تنها بمونه و استرس و اضطراب این بچه به خوبی قابل مشاهده بوده و پلیس هم متوجه این استرس و اضطراب شده بوده. یکی از مأمورین که تجربه بیشتری توی این زمینه داشته پیشنهاد میده که از این دختر به تنهایی بازجویی صورت بگیره و جالبه بدونید بعد از مرگ بهروز شکور لحظه ای این مادر و دخترها رو تنها نمیذاشته و برای بازجویی ها هم با شکور میرفتن، با شکور برمیگشتن. همونجا بدون حضور نجیبه، بدون کوچکترین فشار روانی به همه چیز اعتراف میکنه و جزئیات حادثه اون روز رو مو به مو برای پلیس تعریف میکنه، از اینکه جسد رو کجا بردن و شکور اون روز چی پوشیده بوده. این جزئیات رو به قدری دقیق توضیح میده که پلیس شک میکنه، نه به اینکه داره دروغ میگه، بلکه به این شک میکنن که این بچه قطعاً چیزی دیده که با این جزئیات داره این حادثه رو روایت میکنه. وقتی نجیبه و شکور بازداشت شدن، خیلی ها فکر کردن بالاخره قرار عدالت اجرا شه، مخصوصاً خانواده بهروز که با دل شکسته ولی امیدوار دنبال حق و حقیقت بودن. اما واقعیت این بود که چیزی که انتظارش رو داشتن اصلا اتفاق نیفتاد. از همون روزای اول خانواده شکور شروع کردن به تکاپو. اونا یه خانواده معمولی نبودن. پدر شکور جانباز جنگ بود و این احترام باعث شده بود که خیلی از آدمهای بانفوذ و مهم کشور یه جورایی برای این خانواده دلشون بسوزه و کارهاشون رو راه بندازن. چندین نفر با نفوذی که داشتن تلاش کردن تا مسیر پرونده رو منحرف کنن و اولین کاری که کردن این بود که شهادت‌های دختر بزرگ این خانواده رو زیر سوال بردن. گفتن بچه است، خیال بافی میکنه، توهم زده و با رفتارهای تحقیرآمیزشون سعی کردن ادعاهای این دختر رو بی ارزش جلوه بدن و قاضی که پرونده دستش بود یکی از آشناهای نزدیک خانواده شکور بود. توی جلسات دادگاه هر بار که دختر میخواست صحبت کنه با بهانه اینکه بچه از هیجانیه ساکتش میکردن یا مستقیم میفرستادنش بیرون و از دادگاه اخراجش میکردن. حتی یه بار با پرخاش گفتن صدای جیغ جیغش دادگاه رو به هم میزنه و باید بره بیرون. این بچه تنها شاهد این ماجرا بود. از اون طرف نجیبه توی بازجویی ها یک چهره کاملا متفاوت از خودش نشون داد. زنی مظلوم، مادری تنها که از شوهرش کتک میخوره و مجبور بوده برای زنده موندن کاری بکنه. دروغ پشت دروغ. شکور هم تا مدتها حرفی از قتل نزد، ولی توی زندان بعضی از همبندیهاش میگفتن هیچ وقت پشیمون نبوده، بلکه با افتخار میگفته باز هم اگر زمان برگرده به عقب همون کارها رو میکنم چون عاشق نجیبه بودم. بر اساس ادعاهایی که خودشون توی دادگاه کردن، دادگاه بهشون حکم سنگینی داد و روابط نامشروعشون تایید شد. شکور به جرم زنای محسنه و قتل بهروز 86 ضربه شلاق و 15 سال حبس گرفت. نجیبه هم 86 ضربه شلاق و 15 سال حبس برای معاونت در قتل بهروز. اما متاسفانه چیزی که خانواده بهروز انتظار داشتن، یعنی اجرای حکم قصاص، عملی نشد و 2 دختر کوچیک بهروز رو یادتونه، زهرا و فاطمه، الان روی پرونده 2 رضایت اومده و این 2 دختر رضایت دادن به قاتل پدرشون و شکور بعد از 14 سال حبس با 2 میلیارد سند آزاد شد. اما جالبه بدونید وقتی نجیبه رفت زندان خیلی زود نقش یک زن آروم، مذهبی و متحول شده رو بازی کرد. توی زندان وکیل بند شد، توی کلاس‌های قرآن شرکت کرد، با زندانیای دیگه خوب تا می‌کرد و خلاصه اونقدر وجهه خوبی از خودش ساخت که 3 سال بعد شامل عفو شد و آزادش کردن. بعد از آزادیش خیلی طول نکشید که این بار با یک مرد دیگه ازدواج کرد، ولی این بار یک مرد کاملا بیکار،
بی‌آر و بی‌مسئولیت. این مرد درآمدی نداشت، اما نجیبه به این موضوع نیاز داشت که خودش رو وسط یک خانواده جدید جا کنه. باید اینو بهتون بگم که نجیبه 2 دخترای کوچیک خودش یعنی زهرا و فاطمه رو هم با خودش به اون خونه میبره تا با همسر جدیدش زیر یک سقف زندگی کنن. دختر بزرگش هانیه هم چند ماهی در کنار اونها زندگی میکنه، اما به اختلاف میخورن چون این دختر نمیتونسته بپذیره که مادرش یعنی همون قاتل پدرش باهاش زیر یک سقف باشه. برای همین به مشکل میخورن و علنا این مادر دختر خودش رو از خونه پرت میکنه بیرون و این دختر زندگی مستقل خودش رو از همونجا شروع میکنه و از همون نقطه رابطش با مادرش قطع میشه و مجبور میشه روی پای خودش بایسته، با سختی و تلاش کار میکنه و زندگی خودش رو ادامه میده. نجیبه خیلی هوشمندانه و زیرکانه تونسته بود برای زهرا و فاطمه 2 دخترهای کوچیکش این رو جا بندازه که توی قتل پدرشون اصلا دست نداشته و اون چند سالی که توی زندان بوده به خاطر یک سوء تفاهم بوده. از طرفی برای اینکه بتونه از دولت کمک هزینه زندگی بگیره با شوهر جدیدش فقط صیغه نامه داشته. عقدشون رسمی نبوده چون اگر کمیته امداد امام خمینی متوجه میشد که اون دوباره ازدواج کرده کمک هزینه‌اش قطع میشد و همین کمک هزینه ها شده بود خرج زندگی روزمره شون. اون مرد هم بیکار بود و همه چیز افتاده بود گردن نجیبه. از همه جالبتر اینجاست که دختر کوچیک نجیبه الان با پسر شوهر دوم نجیبه نامزد کرده. دختر بزرگ خانواده هم که هیچ کس رو پشت خودش نداشت به عنوان حامی، حتی خواهرهاش رو محکم و استوار روی پای خودش موند و همه قضیه رو برای پلیس گفت و تنها عاملی بود توی این پرونده که باعث شد مجرمین دستگیر شن. این دختر حمایت 100% هیچ کس رو نداشت. خرج زندگیش، خورد و خوراکش رو خودش در می آورد. حتی سقفی که روی سرش بود هم از تلاش خودش بود. به جای بازی و بچگی کار کرد، زحمت کشید، یاد گرفت محکم باشه و حالا بعد از 15 سال اون یه دختر قوی شده با یک ازدواج موفق، یک همسر مهربون که نه تنها فقط شوهرشه بلکه جای پدر و مادر و خواهر و رفیقش رو هم پر کرده. اون خلایی که سالها به خاطر نبودن پدرش توی دلش افتاده بود و با خودش حمل میکرد الان با یک عشق واقعی پر شده و باید بهتون بگم که اونطوری که شنیدیم خدا بهش یک فرزند هم داده، اما قطعا درد اون شب همچنان باهاشه و هیچ وقت از یادش نمیره. این دختر یه تنه ایستاد و خودش رو از جهنم به درهای بهشت رسوند. همه این اطلاعات و جزئیات پرونده از یک منبع فوق‌العاده نزدیک به خانواده به دستمون رسید. کسی که همه این سالها شاهد این داستانها بود اما متاسفانه یا نمیتونست چیزی بگه یا نمیخواست. این ماجرا به قدری تلخ و دردناک بود که هر رسانه دیگه‌ای با شنیدن این پرونده باید به سمتش میدویدن، اما متاسفانه جز یک سایت هیچ جای دیگه‌ای منتشر نشد. متاسفانه فقط این سایت خبر رو منتشر کرد، اونم کاملا سربسته. نوشت که دختری شاهد قتل پدرش بوده و پدر توی بغل دخترش جون داده. نه اسمی، نه روایتی، نه پیگیری. چون پشت این سکوت یک شبکه مهم از پارتی بازی، آشنا بازی، رفیق بازی و قدرت نهفته بود. اما این پارتی بازی ها فقط مختص دادگاه نبود. بعد از اینکه حکم ها اومد و سالها گذشت همچنان در تلاشن که اطلاعات این پرونده بیرون درس پیدا نکنه، چون مردم با شنیدن اطلاعات این پرونده و شاید اسامی افراد ذهنشون باز شه و دیدشون نسبت به خیلی ها عوض شه. متاسفانه توی یک سیستم معیوب هنوز هم میشه با چند تا تلفن پیدا کردن چند تا آشنا حقیقت رو همچنان زیر فرش پنهان کرد.
مادر برای بچه‌هاش باید نماد امنیت باشه، نه یک سایه تاریک از شب. گاهی اون کسی که تو رو به دنیا آورده به جای اینکه مرهم دردهات باشه، کسیه که به روح و جسمت زخم میزنه. بحث لیاقت نیست، چون خیلی ها میگن بعضی از خانوم ها لایق مادر شدن نیستن. نه، خیلی از خانوم ها هنوز آمادگی مادر شدن رو ندارن، مسئولیت پذیر نیستن و اصلا توی زندگی اشتباهی وارد شدن و ناخواسته یا خواسته اومدن یک بچه رو عاملی میبینن برای اینکه زندگیشون بهتر شه، در صورتی که عزیزم بهتر نمیشه، بدتر میشه. شما اگر جای دختر بزرگ این خانواده بودید چی کار میکردید؟ مادرتون رو میبخشیدید، فراموش میکردید یا انتقام میگرفتید؟ البته من به شخص ترجیح میدادم برای همیشه ازش جداشم و سمتشم نرم و فراموش کنم که چنین مادری داشتم. من شهدخت هستم، راوی پرونده‌های جنایی، و ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو حتما ببینید و مرسی.